درود و احترام به همه شما کتابخانه‌های عزیز، دوستداران دنیای رمان و علاقه‌مندان به یادگیری زبان انگلیسی و کانال انگلیسی درخانه. مجتبی خدایردی هستم. امروز قراره با هم سفری عمیق و متفاوت رو آغاز کنیم. فصلی که بارانش فقط از آسمان نمیبارد، بلکه از دل آدمی هم جاری می شود. فصل پنجم کتابخانه نیمه شب، درها، جایی است که نورا، شخصیت اصلی، در میانه بارانی نم نم و خیسی خیابان‌های بدفورد وارد یک دکه روزنامه فروشی میشه. شاید برای پناه گرفتن از باران، اما در واقع برای چند لحظه پناه بردن از بارانی که در درونش میبارد. تو این فصل ما شاهد مکالمه‌های کوتاه ولی پرمعنا هستیم. نورا با چهره‌هایی از گذشته‌اش روبرو میشه. دوستان قدیمی، همبندی‌های سابق، هم مدرسه‌ای‌ها و افرادی که هر کدام به شکلی ناخواسته زخم‌های کهنه‌اش را لمس می‌کنند. و اینجاست که می‌بینیم چطور گاهی یک جمله ساده می‌تواند مثل تیغ عمق روح را ببرد. شاید برای شما هم پیش آمده باشد در خیابان، فروشگاه یا مهمانی کسی بیاید و با بیخیالی بپرسد هنوز اینجایی؟ مگر فکر میکردم پیشرفت کردی؟ یا بچه نداری؟ دیر میشه ها؟ و شما فقط لبخندی زورکی بزنید ولی درونتان صدای شکستن بیاید. این همان چیزی است که نویسنده تو این فصل با مهارت تمام به تصویر میکشد. سنگینی قضاوت‌های ناخواسته، فشار توقعات دیگران و بار گذشته‌ای که هنوز بر شانه‌هایمان مانده. در ادامه ویدیو ما این فصل رو خط به خط و جمله به جمله برای شما ترجمه می‌کنیم. از انتخاب واژگان نویسنده گرفته تا استعاره‌های قدرتمندی مثل درهایی که یکی یکی می‌توانی از آن عبور کنی و همه چیز را پشت سر بگذاری. استعاره‌هایی که هم در داستان نقش کلیدی دارد و هم در زندگی واقعی ما. و مهمتر از همه، ما این بخش را نه فقط به عنوان یک صحنه از یک رمان، بلکه به عنوان آینه‌ای برای زندگی خودمان می‌خوانیم. آینه‌ای که نشان می‌دهد چگونه مکالمه‌های کوتاه می‌توانند سالها در ذهنمان بمانند و چرا یاد گرفتن واکنش سالم به این فشارها بخشی از رشد فردی ماست. پس اگر شما هم در زندگی لحظاتی داشتید که از حرفهای دیگران سنگین‌تر از باران خیس شده اید، اگر بارها آرزو کردید کاش درهایی بود که یکی یکی از آنها رد شوید و همه چیز را جا بگذارید، این ویدیو برای شماست. بمانید با ما، چون تو این قسمت قرار برای شما ترجمه کنیم ریز به ریز داستان رو و توی قسمت بعد همین چپتر در خط به خط برای شما داستان رو تحلیل کنیم، هم از بابت روانشناسی و هم از بابت نکات زبانی شامل گرامر و لغات. خواهش میکنم اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما این کانال رو به دوستانتون معرفی کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، عضو این کانال بشید. با افتخار در خدمتتون خواهیم بود و لایک کنید و در واقع اگر دوست داشتید برای ما کامنت یا نظرات خودتون رو به اشتراک بذارید، این دلگرمیه برای ما. بریم سراغ ترجمه فصل پنجم، رمان فاخر کتابخانه نیمه شب، درها. Eight hours before she decided to die. 8 ساعت پیش از آن که نورا تصمیم به پایان دادن زندگیش بگیرد، نورا entered the news agents. وارد دکه روزنامه فروشی شد. Sheltering from the rain, the woman behind the counter asked. زن پشت پیشخوان پرسید از بارون پناه گرفتید؟ Yes. نورا kept her head down. بله. نورا سرش رو پایین نگه داشت. Her despair growing like a weight she couldn't carry. ناامیدی در وجودش سنگینی میکرد، مانند باری که دیگر
توان حملش را نداشت. A National Geographic was on display. نسخه از مجله نشنال جیوگرافیک در قفسه قرار داشت. As she stared now at the magazine cover, an image of a black hole, she realized that's what she was. هنگامی که به جلد مجله خیره شد، تصویری از یک سیاهچاله، ناگهان فهمید که خودش همان سیاهچاله است. A black hole, a dying star, collapsing in on itself. یک سیاهچاله، ستاره‌ای رو به مرگ که در حال فروپاشی درون خود است. Her dad used to subscribe. پدرش مشترک این مجله بود. She remembered being enthralled by an article about Svalbard, the Norwegian archipelago in the Arctic Ocean. یادش می آمد که شیفته مقاله‌ای درباره سوالبارد شده بود. مجمع جزایری نروژی در اقیانوس منجمد شمالی. She'd never seen a place that looked so far away. هرگز جایی به آن دوری ندیده بود. She'd read about scientists doing research among glaciers and frozen fjords and puffins. درباره دانشمندانی خوانده بود که در میان یخچال‌ها، بادیه‌های منجمد و پرندگان پافین پژوهش می‌کردند. Then, prompted by Mrs. L, she decided she wanted to be a glaciologist. سپس با تشویق خانم ال تصمیم گرفته بود که یک یخچال شناس شود. She saw the scruffy, hunched form of her brother's friend and their own former bandmate, Ravi, by the music mags engrossed in an article. او شکل ژولیده و خمیده دوست برادرش و همچنین همگروهی سابقشان روی را در کنار مجلات موسیقی دید که غرق خواندن مقاله‌ای بود. She stood there for a fraction too long. کمی بیشتر از حد معمول همانجا ایستاد. Because when she walked away, she heard him say, Nora. چون وقتی خواست دور شود صدای او را شنید که گفت نورا. Ravi, hi, I hear Joe was in Bedford the other day. روی سلام، شنیدم جو چند روز پیش بدفورد بود. A small nod. یا با تکان کوچکی از سر گفت آره. Did you see him? آیا تو رو دیدی؟ I did actually. در واقع من دیدمش. A silence نورا felt as pain. سکوتی که نورا آن را همچون دردی عمیق احساس کرد. He didn't tell me he was coming. به من نگفته بود که قراره بیاد. Was just a flyby. فقط یه سر زدن سریع بود. Is he okay? حالش خوبه؟ Ravi paused. راوی مکث کرد. نورا had once liked him. نورا زمانی او را دوست داشت. And he'd been a loyal friend to a brother. و او دوست وفادار برادرش بود. But as with Joe, اما مانند جو, there was a barrier between them. بین آنها فاصله‌ای وجود داشت. They hadn't parted on the best of terms. آنها با شرایط خوبی از هم جدا نشده بودند. He'd thrown his drumsticks on the floor of a rehearsal room. او چوب‌های درامش را روی زمین اتاق تمرین پرت کرده. And dropped out when Nora told him she was out of the band. و با عصبانیت بیرون رفته بود. وقتی نورا به او گفته بود که از گروه جدا شده است. I think he's depressed. فکر می‌کنم افسرده است. Nora's mind grew heavier at the idea her brother might feel like she did. ذهن نورا با تصور این که شاید برادرش نیز مثل او احساس می‌کنه سنگین‌تر شد. He's not himself.
راوی went on. او خودش نیست. راوی ادامه داد. Anger in his voice. خشم در صدایش موج میزد. He's going to have to move out of his shoebox in shepherd bush. او مجبور است از آن اتاق کوچکش در شیتس بوش اسباب کشی کند. What with him not being able to play lead guitar in a successful rock band. مشکلش اینه که دیگه نمیتونه گیتار لید بزنه توی گروه راک موفق. Mind you, I've got no money either. راستی منم هیچ پولی ندارم. Pop gifts don't pay these days. اجرای موسیقی تو بارها این روزا پولی در نمیاره. Even when you agree to clean the toilets. حتی وقتی قبول میکنی که دستشویی‌ها رو تمیز کنی. Ever clean pop toilets, نورا؟ تا دستشویی بار رو تمیز کردی نورا؟ I'm having a pretty shit time too. منم اوضاع خیلی مزخرفی دارم. If we are doing the misery Olympics. اگه داریم تو المپیک بدبختی رو شرکت میکنیم. راوی cough left. راوی با سرفه خنده ای زد. A hardness momentarily shadowed his face. یک سختی برای لحظه چهرهش را پوشاند. The world's smallest violin is playing. کوچکترین ویولون دنیا برات می نوازه. که با یک اصطلاح توی زبان انگلیسی اصطلاح طنزآمیزه برای تمسخر کسی که مدام شکایت میکنه. She wasn't in the mood. او حال و حوصله نداشت. Is this about the labyrinth still? هنوزم قضیه لابرینثه که حالا اسم گروه موسیقیشون بوده که قبلا با هم بودن. It meant a lot to me. اون گروه موسیقی خیلی برام مهم بود. And to your brother. همچنین برای برادرت. To all of us. برای همه ما. We had a deal with Universal. ما یه قرارداد با کمپانی یونیورسال داشتیم. Right there. همون موقع. آلبوم، سینگلز، تکاهنگ، تور، پرومو، تبلیغات. We could be Coldplay now. ما الان میتونستیم مثل گروه Coldplay باشیم. You hate Coldplay. تو که از Coldplay متنفری. Not the point. بحثی نیست. We could be Malibu. ما میتونستیم توی مالیبو باشیم. Instead, Bedford. ولی به جاش الان توی بدفورد هستیم. And so, no, your brother's not ready to see you. پس نه، برادرت هنوز آماده نیست که تو رو ببینه. I was having panic attacks. من دچار حملات پانیک شده بودم. I'd have let everyone down in the end. در نهایت همه رو ناامید میکردم. I told the label to take you on without me. به شرکت ضبط گفتم که شما رو بدون من بپذیرند. I agreed to write the songs. قبول کردم که آهنگ‌ها رو بنویسم. It wasn't my fault. I was engaged. یا It wasn't my fault I was engaged. اینکه نامزد کرده بودم تقصیر من نبود. I was with Dan. من با دن بودم. It was kind of a deal breaker. این موضوع تقریبا همه چیز رو به هم زد. یا باعث شکست قضیه شد. Well, yeah. How did that work out? خب آخرش چی شد؟ آخرش چی شد؟ Ravi, this is not fair. راوی این منصفانه نیست. Fair? Great word. منصفانه؟ تو کلمه قشنگی. The woman behind the counter gaped with interest. زن پشت باجه با علاقه زل زده بود. Bands don't last. بندها یعنی گروه‌های موسیقی دوام نمیارند. We'd have been a meteor shower.
ما مثل بارش شهابی می بودیم. Over before we started. یا over before we started. قبل از که شروع کنیم تموم شدیم. Meteor showers are fucking beautiful. بارش های شهابی لعنتی زیبا هستند. Come on, you are still with Ella, aren't you? بیخیال، هنوز با الا هستی مگه نه؟ And I could be with Ella. و من میتونستم هم با الا باشم. And in a successful band with money. و هم توی یک گروه موسیقی موفق با پول. We had that chance. اون فرصت رو داشتیم. Right there. دقیقا همینجا. He pointed to the palm of his hand. او به کف دستش اشاره کرد. Our songs were fire. آهنگامون فوق‌العاده بودند. Nora hated herself for silently correcting the hour to my. نورا از خودش متنفر شد که توی ذهنش بی صدا آهنگامون رو به آهنگام اصلاح کرد. I don't think your problem was a stage fright. فکر نمی کنم مشکل تو ترس از صحنه بود. Or wedding fright. یا ترس از ازدواج. I think your problem was life fright. فکر می کنم مشکل تو ترس از زندگی بود. This hurt. این حرفها دردناک بود. The words took the air out of her. انگار کلمات نفسش را بند آوردند. And I think your problem, she retaliated. او با صدای لرزان جواب داد. و من فکر میکنم مشکل تو اینه که voice trembling. این میشه با صدای لرزان. Is blaming others for your shitty life. مشکل تو اینه که دیگران رو مقصر زندگی مزخرفت میدونی. He nodded. او سرش را تکان داد. As if slapped. انگار که سیلی خورده باشد. Put his magazine back. مجله‌اش رو سر جاش گذاشت. See you around, Nora. میبینمت نورا. Tell Joe I said hi. She said. او گفت سلام منو به جو برسون. As he walked out of the shop and into the rain. Please. در حالی که مرد از مغازه بیرون رفت و زیر باران قدم گذاشت گفت خواهش میکنم. She caught sight of the cover of your cat magazine. چشمش به جلد مجله گربه تو افتاد. A ginger tabby. یه گربه راه نارنجی. Her mind felt loud. ذهنش پر سر و صدا شده بود. Like a storm and drang symphony. مثل یک سمفونی پر آشوب storm and drang. As if the ghost of a German composer, انگار روح یک آهنگساز آلمانی was trapped inside her mind. در مغزش گیر افتاده بود. Conjuring chaos and intensity. و داشت آشوب و بی‌نظمی یا شدت خراب میکرد. The woman behind the counter said something to her she missed. زن پشت پیشخوان چیزی گفت که نورا متوجهش نشد. Sorry؟ ببخشید؟ نوراسید؟ شما نوراسید هستید؟ The woman, blonde bob, bottle tan, was happy and casual and relaxed in a way Nora no longer knew how to be. آن زن با موی بلند کوتاه و برنزه‌ای که معلوم بود مصنوعی است، آنقدر شاد و راحت و بیخیال بود که نورا دیگر بلد نبود اینطور باشد. Leaning over the counter on her forearms as if Nora was a lemur at the zoo. روی ساعدهایش به جلو خم شده بود روی پیشخوان. انگار نورا یک لیمور یا میمون توی باغ وحش باشد. آره. I'm Kenyan. من کریانم. Remember you from school. از مدرسه یادم میاد.
The swimmer شناگر. Super brain نابغه. میگم شناگر بودی هم نابغه. Didn't what his face Mr. Blandford do an assembly on you once? یادت میاد همون آقای اسمش چی بود؟ آره آقای بلندفورد یه بار توی صبحگاه مدرسه دربارت صحبت کرد. Said you were going to end up at the Olympics. گفت قراره بری المپیک. نورا nodded. نورا سرش را تکان داد. So did you? خب رفتی المپیک؟ I gave it up. من ولش کردم. Was more into music. اون موقع بیشتر به موسیقی علاقه داشتم. At the time. Then life happened. بعدش زندگی پیش اومد. So what do you do now? خب حالا چی کار میکنی؟ I'm between things. من بین کارام هستم. یعنی در حال حاضر شغل مشخصی ندارم. Got anyone? Ben? Bloke? Kids? کسی رو داری؟ شوهر؟ بچه؟ نورا shook her head. نورا سرش را تکان داد. Wishing it would fall off. آرزو میکرد سرش بیفتد. Her own head. همان سر خودش. Onto the floor. روی زمین. So she never had to have a conversation with a stranger ever again. که دیگر هیچ وقت مجبور نباشه با یه غریبه حرف بزنه. Well, don't hang about. خب دیگه معطل نکن. Tick tock, tick tock. Tick tock, tick tock. اشاره به گذر زمان و فشار برای تشکیل زندگی. I'm 35. من 35 سالمه. She wished Easy was here. آرزو کرد Easy اینجا بود. Easy never put up with any of this kind of shit. Easy هیچ وقت این مزخرفات رو تحمل نمی کرد. And I'm not sure I want. من مطمئن نیستم که بخوام. Me and Jake were like rabbits but we got there. من و جیک مثل خرگوش ها بودیم ولی بهش رسیدیم. Two little terrors. 2 شیطان کوچولو. But worth it. ولی ارزش رو داشت. میدونی؟ I just feel complete. الان احساس کامل بودن میکنم. I could show you some pictures. میتونم چند تا عکس نشونت بدم. I got headaches with phones. من با گوشی ها سردرد میگیرم. Then had wanted kids. Then بچه میخواست. نورا didn't know. نورا نمیدونست. She'd been petrified of motherhood. او از مادر شدن وحشت داشت. The fear of a deeper depression. ترس از افسردگی عمیق‌تر. She couldn't look after herself. او نمیتونست از خودش مراقبت کنه. Let alone anyone else. چه برسه به کس دیگه. Still in Bedford then? هنوز توی بدفوردی؟ آره. Thought you'd be one who got away. فکر میکردم از اونایی باشی که از اینجا فرار میکنی. I came back. برگشتم. My mom was ill. مامانم مریض بود. Oh, sorry to hear that. Hope she's okay now. متاسفم که اینو میشنوم. امیدوارم الان حالش خوب باشه. I better go. بهتره برم. But it's still raining. ولی هنوز داره بارون میاد. از نورا escaped the shop. وقتی نورا از مغازه بیرون رفت she wished there were nothing but doors ahead of her. آرزو میکرد کاش فقط درهایی مقابلش بودند. Which she could walk through one by one. که بتواند یکی یکی از آنها عبور کند. Leaving everything behind. و همه چیز را پشت سر بگذارد.